فإن الجنة هي المأوى. صدق الله العظیم. اگر اینا به شکل ساده ای توجیه بگیم، خداوند تعالی دو راهی، یکی راهی جهنم دوزخ و یک راهی جنت خیلی آسان بر ما در قرآن کریم نشان داده است. البته قرآن کریم سراسر این راهنمایی است، ولی این دو آیات برای ما درس خیلی واقعی است. و اما من طغی و آثر الحیات الدنیا، هر کی که طغیان کرد و حیات دنیا را برگزید، خدا میگه راه جهنم دوزخ است. پس چی هستین؟ من میگردم باز سری حیات این بزرگوارا حضرت دام الله خواجه علیه رحمه و پسرشان حضرت مخدوم عبدالوهاب که خداوند راهش روشن کند. اینها انسان‌هایی بودند که برخلاف این بودند. اینها انسان‌هایی بودند که واقعا در اون زمان طغیان توانستند که راه جنت انتخاب کنند. طغیان خداوند در قرآن در همین سوره اولاتش میگه که از طرف حضرت موسی میگه که اذهب الى فرعون انه طغى. ای موسی به طرف فرعون که طغیان کرد. چی کار کرد فرعون قانون خدا را قبول نکرد، خودش خدا اعلان کرد. البته خدا اعلان کردن فرعون این نبود که خب نمیدونم دیگه کاری کنم، همین که فرموده خدا را اعلان نکرد انا ربکم الاعلی گفت. همین که حضرت موسی گفت که این فرموده خدا است، این حلال است، این حرام است، گفت من قبول ندارم. همین خودش که طغیان بود. برادر یک بار بیا اندیشه کنید به نفس خودمان، با وجود خودمان، آیا ما خدای ناکرده طغیان نداشته باشیم؟ آیا واقعا ما فرمانها و امر نواهی خدا را قبول داریم؟ آیا ما حلال خدا را حلال میدانیم؟ آیا ما حرام فرموده خدا و پیامبر حرام میدانیم یا نه؟ خدای ناکرده این طغیان در ما نباشد که راه دوزخ طغیان است. آیا خدا برای من نماز گفته است من نماز قبول دارم؟ یا خدای نکرده نماز خونم منع میکنم از نماز؟ آیا خداوند برای زن دختر ما سطر عورت گفته است من قبول دارم یا نه؟ یا خدای نکرده میدیم مثل بعضا رد میکنیم که سطر عورت از اسلام نیست؟ یا اینکه خداوند تعالی برای ما مثل امرها را فرموده، حلال و حرام را فرموده است قبول دارم، زکات خدا را قبول دارم. اینها است قبول نکردن، اینها طغیان است. اینها در مقابل خدا و رسول جبهه گرفتن است. این بدترین گناه خدا گفته است. از همه گناهایی که ما میدونیم، گناههای مشهوری که مثل زنا و عرق خوردن دیگه بدون گناههای کبیران خیلی بزرگن، ولی طغیان و در مقابل فرمان خدا و رسول قرار گرفتن از این بدتر است. و دوم آثر الحیات دنیا گفته است. دو چیزی که انسان با دوزخ میبرد، یکی طغیان در مقابل خدا و رسول جبهه گرفتن، موقع گرفتن، و دیگری برگزیدن حیات دنیا. خب اینجا فرصت کم است، من شرعی نمیرم، ولی فراموش نکنیم خدا ما را از زندگی محروم نکرده است. نگفته است زندگی نکنید، نگفته است نخرید. نعمت خدا میخواد در آثار نعمت در بندش بیند، ولی برگزیدن هدف قرار دادن حیات دنیا است، بالا دانستن از حیات قیامت. یک انسانی است که برای به دست آوردن دنیا نه او فکر آخرت دارد، نه رضای خدا دارد، نه حلال نه حرام نمیشناسد، هر کاری میکنه که دنیا را منصب اینا جمع کنه. اینا میگن برگزیدن حیات دنیا. اما انسانی در چارچوبه فرموده خدا حلال و حرام خدا رو بشناسه، اون دیگه حساب جدا است. یعنی طغیان و برگزیدن حیات دنیا هدف قرار دادن و در این راستا دیگر نه حق خدا بشناسی، نه حق یتیم بیچاره را، نه حلال و نه حرام، این راهی دوزخ است خدا برای ما میگه. و بعد این راهی جنت برای ما نشان داد، خیلی عادی. و اما من خاف مقام ربه و نهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. کسی که از مقام پروردگارش ترس دارد و نفسش، هوای نفسش سرکوب میکند، راهی و مأوای او جایگاه جنت است. و مثال نمونه خیلی خوب این همین خاندانی که امروز ما خاطر رو جمع شدیم، حضرت دام الله خواجه علیه رحمه و فرزندش مخدوم عبدالوهاب که خدا جاش جنت کند، این خاندان است که واقعا اینها نمونه خیلی روشن این آیت هستند. و اما من خاف مقام ربه، یعنی هر کی از مقام پروردگارش ترسد. و مفسرها تفسیرهای گوناگون دارن از اونی که از مقام پروردگارش میترسد. اکثرا میگن اون که در روز قیامت در ایستادن در نزد پروردگارش میترسد. ولی تفسیر دیگر هم دارن که خیلی خوب است، میگه که انسان قبل از آنی که به عمل دست میزند ببیند که در نزدیکی است. او خداونده که واقعا مقامی چگونه است، خالق آسمان و زمین است. یک بار اندیشه کنید که ما کی هستیم؟ گاهی غرور پیدا میکنیم از دانش اندکمان، از قدرت اندکمان، از
نمیدانم ما هم در ما غرور پیدا میکنیم، اما یک بار اندیشه کنیم که او خالقی که ما را کار امر کرده است یا منع کرده است کی است؟ خالق آسمان ها و زمین است، خداوندی که عالم علمش قدیم است، خداوندی که توانا و قدرتمند است و بالای این حکیم است، هر کاری میکند با حکمت است. از این مقام پروردگار کسی میترسد وقتی میخواهد به مال کسی دست بزنه، قبل از آن این کار میکند مقام پروردگار را میشناسد، جوابگو در نزد خدا در روز قیامت پیشش میارد. وقتی که حق یتیم بیچاره مستضعف حرام کاری در پیشش میآید و او را نفسش تقاضا میکند، اولین اندیشه میکند آیا خدا، آیا پیغمبر خدا به من چی گفته است؟ و نه نفس عن الهوا، بدترین چیز برای ما از شیطان هم بدتر هوای نفس است، نفس اماره است. گاهی ما شیطان را سرکوب میکنیم اما نفس اماره را نمیتونیم. اون خواهشات نفسانی انسان هیچ وقت سیر نمی شود، نه از پول، نه از مال، نه از مقام، نه از دیگر میخواهد داشته باشد. ولی اینا خدا میگه سرکوب کن، نهیش کن، منش کن. فقط به حلال اجازتش بده، فقط در چارچوبه فرمان خدا و رسول اجازتش بده. و نمونهش هم گفتیم این خاندانی بزرگوار هستند که واقعا هم نمونه عالی ترسیدن از مقام پروردگار و نمونه عالی نهی کردن نفس اماره بودن. اون مقداری که منم فرزند همین منطقه هستم، اون مقدار از پدر بزرگوارشان میشناختم، مقدار جوان بودیم گاهی زیارتشان می اومدیم، اون مقدار از این بزرگوار میشناختم. واقعا نمونه عالی ترسی خدا، ترسی مقام پروردگار و نهی نفس بودن اینا و طبق این وعده خداوند امید دارم که جایگاه هم جنت است. و برادران عزیز، خلاصه کلام این که این سخنان خداوند برای ما درس عبرت است و این عالمان ربانی که اطراف ما هستند اصلا اینا چراغ ملت هستند، اینا چراغی هستند که راهنما هستند، ما با استفاده بریم. امروز مخدوم عبدالوهاب دیگر نیست، فقط دعا میکنم خدا جاش جنت کنه. اگر کسی که بزرگوارا گفتن که استفاده برد از وجودی او استفاده کرد، کسی نه امروز دیر کرد دیگر. برای این برادرها نعمت‌های خدا هستند، از این نعمت‌ها استفاده برین و خدا کنه که ما و شما را هم خداوند جایمون جنت کرده باشد، راهمون جنت کرده باشد و از آن راهی که با دوزخ میبرد ما و شما را نجات داده باشد. و دعا میکنیم که خداوند حضرت مخدوم عبدالوهاب خداوند راهش روشن کرده بکند، قبرش پرنور بکند، فرزندان و خانواده‌اش انشاءالله پیرو و دوام دهنده این راه بزرگوارا بدانند. من در یک نکته مراجعت به خاندانی نام میکنم، به خاندان مخدوم عبدالوهاب. برادران عزیز، امروز شما مصیبت دارین، تعزیه ما را قبول کنین، ما هم مثل شما مصیبت خود میدانیم، ولی یک خواهش برادرانه و خواستارانه شما داریم که این راه مقدس در زمین نگذارین. اون راهی که برای اون بزرگوار حضرت داملا خواجه آورد و پدر بزرگوار شما ادامه شد، این در زمین نگذارین. اگر این راه ادامه میدین افتخار دنیا و قیامت شماست. خدای ناکرده این راه را به زمین بگذارین. خب دیگه امید دارم که این نمیشود، به زمین نمیگذارین شما و ادامه بدین که تا اینکه مردم ما، فرزندان ما این منطقه و منطقه کلا و جمهوری از نور شما، از این نوری که در این سلسله خاندان آمده است استفاده کنند. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. الله خیرا، سلامت باشین. حضرت مخدوم عبدالوهاب اهل طریقت بودن، الحال به سوی الله شتافتند. الموت جسر یوصل الحبیب الی الحبیب. مرگ برای دوستان خدا یک پولی هست، یک کوپریکی هست که دوست را به دوست میرساند. زمانی که یک بنده صالح، بنده مسلمان واقعی عاشق خدا سفر آخرت بکند، تا 40 روز آن جایی که سجده میکرد برای اون میگرید، آن ظرفی که برای طهارت کردن میگرفت آفتابه میگرفت برای اون میگیرد، جای نماز برای اون میگیرد، جای خواب و رخت خواب برای او اشک میریزاند تا 40 روز برای کسی که او مسلمانی واقعی بود و صالح بود و بنده خدا بود. مرگ این پول است که دوست را به دوست میرساند. دوستان خدا با واسطه مرگ به خدا نزدیک میشوند.
مرگ برای اونها توی است، مرگ برای اونها مصیبت نیست. همچنان که بلبل در قفس در پنجره هست، زمانی که قفس میشکند، زمانی که روح از این کلبت، از این پنجره خون و پوست و استخوان و گوشت روح نجات که می‌یابد آزاد می‌شود. فروح و ریحان و جنات النعیم، آزاد می‌شود. دوستان خدا در هر دور و زمان هستند. حضرت داملا خواجه علیه رحمه صاحب کرامات بودند، هزارها مرید مخلص داشتند، فیض داشتند، برکات داشتند. الان در اینجا هزار مریدانی او هستند. که باری حضرت بابای مخدوم عبدالوهاب قطع نشسته بودیم، سخن از حضرت مولوی محمد جان مولوی هندوستانی که استاد همه علمای تاجیکستان هستند، استاد خصوصا بنده هستند. زمانی که حضرت مولوی محمد جان هندوستانی به زیارت حضرت داملا خواجه علیه رحمه آمدند، دیگه هیچ کسی آگاه نبود، همه نشسته بودیم. حضرت داملا خواجه علیه رحمه میگه قبلگاه در مراقبه را سر بلند کرد، گفت همه خانه را تازه کنیم، به پیشواز به قدی رهبر آییم که مولوی هندوستانی قدم میارد. از حال با خبر بودن، صاحب کرامات بودن. چند سال پیش که در همین منطقه سیل آمد، همون شب و روز سیل حضرت خبرگیری آمده بودم، همه مردم قشلاق از همین لواوت برآمده بودند، هیچ کسی نبود غیر از خاندان بابای مخدوم عبدالوهاب. گفت جای گذرگاه پدر ترک نمیکنم، هر چی بیاید و بیاد ایستاده بود. و حضرت چیکار کردن؟ کرامات داشتن. اگر چی در حیات آشکار کردن اون خوب نیست، اما امروز که در بین ما و شما سفر دارد بیان میکنیم. به نزد همون جایی که سرگهی سیل بود آمد، لبهاش فقط می جنبید، چند دانه سنگچیلگی رو به طرف آب پرتاب کرد. همون سیل از این قشلاق بدید کرد، طرف به سنگا رفت و در همین قشلاق در یک خانه آب ندارد. دوستان خدا نباشند، لیکن زی خدا جدا نباشند. این طایفه تیغی آب دارند، جانستنی بی ادب برارند. در همه دور و زمان دوستان خدا هستند. اگر اونها نباشند جهان نیست می شود. چند سال پیش قصه به خاطر آمد در مصر، یک شخصی بود از اهل طریقت، اهل طریقه قادریه، در راه در همه حالت یا الله یا الله یا الله می گفت. مقام اولی اولیاگیه که ولی خدا در او قدم میگذارد، این فنا فی الله است. در خدا فنا می شود، غیر از خدا نمی بیند، غیر از خدا نمی شنود، غیر از خدا را گوش نمی اندازد، غیر از خدا را نمی فهمد، در خدا فنا می شود. شخصی در مصر چنین بود. میگه مردم همه میگه در نزد آشخانه نشسته بودیم، این حادثه واقعی است، در ژورنال برآمدگی است. یکی از دوستان خدا میگذشت، یک قلندروار، از اون طرف یک نفر مرد همراه زن با سطر با حجاب هر دو آمدن. وقتی که از اون طرف آمدن، این عاشق خدا جگر سوخته عشق الله از این طرف می آمد. وقتی که آمد و همون زن مرد کتفش برخورد کرد، اون نمیدانست، اون نمیدید، اونها شهوت هم ندارن، کتفش برخورد کرد. این جوان از غضب بسیار ننگ و ناموس کتف این به کتف زن من رسید، گفته یک پنجه به بالای پیشانی همین دوست خدا زد. یک مراتب نگاه کرد و باز یا الله یا الله یا الله گفته، قدم زدن رفتن گرفت. دو قدم پایانتر نرفته بود که همین جوان میگه از بالای زمین مردمی آشخانه دیدن، 2 متر از زمین در هوا خیست، در زمین که زد میگه همه دندانهاش میده میده شد، خون از دهانش رفت، در جاش جان به حق تسلیم کرد. همه مردم جمع شدن، گفتن چی واقع است؟ ای قلندر، ای شخص، ای دیوانه. گفتن دیوانه عشق خدا، ما دیدیم که خیش این زن یا شوهر این زن تو را زد، اما این را کی زد که 2 متر در هوا خیست، در زمین افتاد، دندانهاش ریخت، خون از دهنش برآمد. گفت نمیدانم. گفتن تو را کی زد؟ گفت نمیدانم. گفت در عشق خدا فنا شدگی هست، چیزی نمیفهمد. بسیار مجبور کردن. بعدن گفت دوست این زن مرا زد، اما من یک دوست دارم
شاید که اون دوست من ایره زده باشد، که اون دوست من الله ذوالجلال است. به همین خاطر است که اهل طریقت دوستان خدا هستند. البته اهل طریقه حقیقی از خرافات بیرون دوستان خدا هستند. باید که دعای اونها را همه حالت بگیریم. الحال صحبت نوبتی را به یکی از واعظان شناخته و برجسته این جمهوری، چراغ محفل ما و شما که الحال حضور دارند و تواضع پیشه گرفتن نشستند، حضرت برادری عزیزمان حاجی میرزا حضور دارند، چند سخنی و تعزیه بیان میکنند و انشاءالله بعداً باز مجلس دوامش میبینیم. مرحبا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام علیکم حضور محترم، برادران خیلی عزیز و خیلی گرامی، خصوص مهمان های محترم، برادرانی که راه های دور و دراز طی کردیم برای تعزیه یک برادر مسلمان، برای برداشت قیراتی که پیامبر گرامی محمد صلی الله علیه و سلم وعده کردند. از خداوند بسیار بسیار مهربان و بی نهایت بخشنده خواهان او هستم که خداوند بابای معصوم عبدالوهاب را مورد مغفرت خود قرار دهد و هر سهو و لغزش هایی که در حیات ایشان با وجود آمده باشد با فضل کرمش خداوند دور گرداند و فردای قیامت از گروه رستگاران نجات یافتگان سر برداشتن را خداوند نصیب و روزی بگرداند و در هر یک قدمی که شما برای تعزیه این دوستی خدا گذاشتین خداوند برای شما حسنات نویسد و سهو و لغزش های شما را نابود و با شما را صحت و سلامت به خاندانتان رساند. برادران عزیز و گرامی، صحبتانی که نوبت به نوبت گوش میکردم و از داملا خواهش کردم که برای ما صحبت امنیتی تا که میمان ها را گوش کنیم، از برادر عزیز خیلی استفاده بریم و در دوام صحبت ها چی صحبت های شیرینه، زیرا خود حضرت آدم شیرین و آدم خوب بودن. این جمع هم به حکمت نیست برادران عزیز و گرامی که حتی رسول اکرم صلی الله علیه و سلم میگویند در هر جنازه که 3 صف آدم جمع شود و اونها به خیر بودن انسان اگر گواهی دهند برای او جنت واجب می شود. الحمدلله که این انبوه و این دلسوزها و این محبایی که در اینجا آمدن همه یک در دل گمانی نیکی دارند، همه اینها یک خیرخواه هستند، در جگرهاشون یک سوزه دارند. برادر ما ایشان عبدالستار گفتند شمع اگر خاموش گردد داغ بر محفل شود. بله، در اصل عالم ها برادران عزیز و گرامی چراغ امتن، چراغ امت این عالم هاست. حتی روایت غزالی در کتاب مکاشفت القلوب خود میارد که موت یک عالم، این موت یک قبیله آسان‌تر است از یک موت عالم. اگر یک قبیله نابود شود ولی در برابر او یک عالم از دنیا گذرد، این مشکل تر است. اگر چند یک قبیله 200 300 500 خواجگی هم که از بین رود این چیزی نه، ولی یک عالم از بین رفتن این خیلی گپی هست. برادران عزیز و گرامی، این دلالت روایت بر او است که شما عالم دوست داشته باشید، شما عالم ها را دوست دارید، شما در گرد عالم هاتون جمع شوید. یک برنامه تلویزیونی را نشان میدهد هزارها یک مخلص یک سرینده را دوست می‌دارند، حالا که به دوست داشتن او یگان اجر و پاداشی نمیگیرند.
یا یک برنامه یک کینوی دوستداری دارند یا دوامی همه چمپیونات هزارها کمانده هایی که نه دین دارند نه خدا دارند هزارها مخلص ها داشتند. حالا که ما را پروردگارمان و دوست داشتن عالم ها پیامبرمان و دوست داشتن عالم ها ما را دلالت میکنند که ما باید عالم ها ما را دوست داریم، ما باید در گرد عالم ها ما جمع شویم. برادران عزیز و گرامی، دوست داشتن عالم هم این ثواب دارد، دوست داشتن عالم هم این برای خود پاداش دارد. حضرت مولوی میگفتند و زنهاری و صد زنهار زبان از رنجش مردان نگهدار که صد بار این جهان از آه دل سوخت ولیکن به ادب عبرت نآموخت. شناس ای کور دل آتش نفس را بکن اندیشه روزی پیش و پس را. سگ از اخلاص آمد جنس آدم ز بی اخلاصی آدم شد ز سگ کم. برادران عزیز و گرامی، حیات، مرگ همه این یک محل امتحان برای ما و شماست. خدای مهربان عالی ما و شما بابای مخصوم قبر را میبریم میمانیم. قاریای ما از سوره ملک آغاز میکنند تبارک الذی بیده الملک و هو علی کل شیء قدیر. میخوانیم الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. خدا میگه حیاتم دادم مرگم دادم لیکن بس به خاطر آن که شما را در این حیات سنجش کنم کدام شما از عمل بالاتر هستید. برادران و خیلی خواهران و مادران عزیز، دنیا را فهمیم که دنیا همین بوده است. ما کوشش کنیم که چیز همراه خود به خانه قبر ما بریم. برادر ما سید ابراهیم هم که در برنامه خود قید کردن که ما کوشش کنیم که در حیات از حرام های پروردگار دور باشیم. کوشش کنیم که در همون چارچوبه‌ای که قرآن و حدیث از همون چارچوبه ما و شما بیرون قدم نزنیم. قسم به نام خدا ما و شما هلاک میشویم. ابولیث سمرقندی میگفت اذا كنت صبيا تلعب مع الصبيان و اذا كنت شابا غفلت باللهو و اذا كنت شيخا صرت ضعيفا فمتى تعمل لله تبارک و تعالی. وقتی کودک بودی بازی با کودکان میکردی، وقتی جوان شدی مشغول دیوانگی و غفلت بودی، وقتی پیرانسال شدی دیگر ضعف ناتوانی و بی‌قوتی تو را فرا گرفت، دیگر خدا را به حضور دل عبادت کردن میتونی. کی خدا را عبادت میکنی؟ با کودکی بازی، با جوانی غافلی، با پیری سستی خدا را کی پرستی؟ کی؟ برادران عزیز و گرامی، حضرت عقبه بن عامر پیش پیامبر آمد گفت من نجات، پیامبر نجات میخواهم. پیامبر گفت ولی سعک بیتو، خاندان تا به نظام بیار، خاندان تا به ترتیب بیار، خاندان تا از گفت خدا رسول دور نکن، تو نجات در پیش خدا میابی. زی خاطر برادران عزیز و گرامی، از این مجلس هر چی میشنوین اینها را در دسته کن. هم تا توفه مثل پیش ارتش میدادن و پول میدادن، هر چی حاضر وجود نداره. حاضر ارتش و پول شما انامین پند و نصیحت ها را به همراهتون بردارین و خانه اکاتون برین بزن و گوتکاتون رسانین که در اونجا چی صحبت هایی شد، شما را به چی ها دلالت کردن و حیات برای اونها معنی داد کنین تا که البته به البته خودتان و اهل خاندانتان نجات بیابند. در آخر میخواستم سه مصرعی که حضرت جنونی بیان کردن: به گورستان گذر یک دم نظر بر اهل حسرت کن، به گورستان گذر یک دم نظر بر اهل حسرت کن، سری حسرت پیچیدن در چاک گریبانی، به تاج و تخت و آب و رنگ این فانی چی می نازی که بعد از مدت اندک و خاک دهر یکسانی. گذر از آب و رنگ و دون بنای خانه دین کن، جهان ناید بکار اما بکار آید مسلمانی. خدای مهربان همه ما را مسلمان کامل گرداند. خدا همه ما را خدا دوستدار و پیغمبر دوستدار و قرآن دوستدار و شریعت دوستدار بگرداند. خدای مهربان برای ما چنان توفیق ده که یک وجب از فرمان خدا، یک وجب از کلام خدا، یک وجب از راه پیامبر به راه نشویم. خدای ما را هم در دنیا و هم در آخرت عزت بندگی نصیب روزی بگردان و از شرمندگی به اطاعتی و از شرمندگی به خدایی و از شرمندگی ضد خدا و رسول پروردگار ما را نگه بدار. ربنا لا تزغ قلوبنا
بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب آمين يا رب العالمين. سلامت باشید. خداوند در حفظش نگهبانتان باشد. اینجا یک اعلان دیگر است که دو جنازه هست. جنازه اول خوانده شود، صبر کنیم جنازه دوم هم خوانده شود. هر دوشم مرد هستند. کینه عالمان ز ایمان نیست، کینه عالمان ز ایمان نیست، دشمن عالمان مسلمان نیست، کفش پای دریده علما بهتر از تاج و طره جهلا. کسی که کین بر یک عالم میگیرد ایمانی و ضعیف است. کسی که دشمن علمای حقیقی باشد اسلام ندارد. کفش پای دریده علما، عالمی که یک کفش دریدگی پر از خاک و خس داشته باشد این بهتر است از تاج هزارها کیکاوس و افراسیاب، چون که دوست خدا هست، چون که علما و صالحین عاشقان خدا هستند و عشق الله اهل سلوک چیزی نیست، علمی نیست که این را بیان کرده شود و گفته شود تا اون زمانی که سالک خود در اون زینه قرار نگیرد از حالی و کسی آگاهی ندارد. حتی ملا هم آگاهی ندارد، داملا هم آگاهی ندارد، از طریقت بعضی بوی نمیبرند. حضرت محمد یوسف محتشم کاشغری که یکی از صالحین و اولیاء الله هست میگفت قلم بشکن ورق سوز و سیاهی ریز و دم در کش که اینجا قیصه عشق است در دفتر نمی گنجد. قلم بشکن ورق سوز و سیاهی ریز و دم در کش که اینجا قیصه عشق است در دفتر نمی گنجد. حضرت مخدوم عبدالوهاب از جمله چنین شخصیت ها بودند و قبلگاه بزرگوارشان باز از این بالاتر بودند. الحال صحبت نوبتی را به برادر خیلی عزیزمان در اینجا مهمان ها از شوراباد و از خوالینگ و از همه جاها حضور دارند، از دامله ها و مدرسانی که از خوالینگ حضور دارند، یک نفرشون یک برآمد کنن، تعزیه بیان کنن. انشالله بعدا باز دیگر برادرها صحبت میکنن. پیروی سنت قرآن کرد، دوستدار رسول و چهاریارش، دوستدار رسول و چهاریارش، پیروی سنت وفادارش. بازگویم خدایا ده تو باد، بازگویم خدایا ده تو باد، همه حالات حیات بعد از ممات، که همیشه کلمه گو باشم، که همیشه کلمه گو باشم، در محبت به جستجو باشم. سنتی سرورم بکن پیشوا، سنتی سرورم بکن پیشوا، دور دارم ز بدعت و هوا. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. محترم جماعت المسلمین، میخواهم در این مجلسی که امروز خیلی مجلس مصیبت و برای ما و شما البته تعزیه بیان کردن برای این برادرای عزیز در اینجا آمدیم، شخصا از نام خودم و از نام شورای علمای ناحیه خوالینگ و مدرسین مدرسه به این برادرای عزیز تعزیه بیان میکنیم و خداوند جل و علا شأنه مرحمت کنیم. در قرآن عظیم و شأن خود فرموده است که استعیذ بالله هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون انما يتذكر اولو الالباب. برادر عزیز، خداوند در این قرآن فرموده است که آیا کسانی که میدانند و کسانی که نمیدانند آیا هر دوی در یک رده هستند؟ برای جدا کننده بین دانستن و نادانستن است برادر عزیز.
آیا کسی که میبیند و کسی نمیبیند برابر است؟ آیا شب و روز با هم برابر هستند؟ آیا کسی صحتمند است و کسی بیمار است آنها هر دو برابر هستند؟ نه. از همین اشتراک داشتن در جنازه یک برادر مؤمن این خود پند و موعظه است. البته بار دیگه برادر عزیز تعزیه خودم را شخصا از نام خودم و از نام شورا علمای ناحیه بار دیگر به این برادرای عزیز بیان میکنم و خواهش آن دارم که وقتی ما و شما برادر عزیز که در این مجلس و در این جنازه که اشتراک کردیم باید که ما و شما فراموش این را هرگز نکنیم که این یک حکمت است که این قدر توده مردم در اینجا جمع آمدن. البته و آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین. قدم آوردن انشاءالله حضرتشون یعنی آقایی هستیم که تا چند دقیقه البته تا آوردن جنازه صحبت هایی به هر باری خود بر همه ما و شما البته که برخورد. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. صدق الله العظیم. این مزرعه عمر از نشاط آمده پاک، دهقان عجل نکشت جز تخم هلاک. چون دانه گندم همه باسد دل چاک، از خاک بر آمدند و رفتند و به خاک. حالا بالای مرده جسد مبارک خدا رحمت کنه ایشان مخدوم عبدالوهاب بودم. با فرزندانش ملاقات داشتیم و آنجا اقارب خیش تبار نشسته بودند. از سینی ایشان پرسان کردم. سینی 80 ساله بود. در سینی 80 سالگی داعی قضا را لبیک گفته بودند. انا لله و انا الیک راجعون. ما از خداییم، همه بود شدی ما از خداست و بازگشت ما به سوی خداست. حالا ایشان داملا محمدالله وقتی که صحبت را به ما میدادند یک صحبتی سروی دوشی گفتن که درباره اولیاء الله، اهل تصوف، طریقت یک چیزی بگوییم. بداهتاً کس را مولانای روم به یاد می آید. مولانا جلال الدین بلخی رحمت الله علیه در مناقب اولیاء الله حالی یک حدیث بسیار مشهور اینجا علمای زیاد جمع آمده اند. یک حدیث مشهور جناب پیغمبر است که باد بهار را میگوید. از باد بهار استفاده برید. اما عملی که به درختان میکند به ابدان شما هم همه عمل را میکند. از باد خریف، از باد تیرمه دور باشد که همه عملی که بر درختان میکند برگهای ایشان پژمرده میشود، میریزد، همه عمل را بر بدنهای شما، بر اجساد شما میکند. و انه برد الربیع فانه یعمل بابدانکم کما یعمل باشجارکم. فاجتنبوا برد الخریف فانه یعمل بابدانکم کما یعمل باشجارکم. و در بین مردم ما خیلی مشهور است این مقال که از باد بهار بهره بردار، از باد خزان خود را نگاه دار. و علما هم، اولیاء الله هم که العلماء ورثة الانبیاء، علمای من وارثان انبیاء اند. گفت جناب پیغمبر
میراثبران پیغمبران اما علمای امت اوست. علمای امت مثل چراغی هست. علم ملاها اگر صحبت کنند بالای یگون مسئله صحبت کنند ملاها میگه تو دلیل داری؟ میگه دلیل داری؟ میگه دلیل امو یک فتیله‌ای که ما روشن میکنیم و پیش راه همون رو میبینیم، ظلمات رو میبرد و پیش راه همون رو میبینیم که ما به کجا رفته ایستاده ایم، پیش راه همون را روشنی میاندازیم. دلیل تو دلیل داری؟ میگم یعنی که تو یگان گپی قوی داری، کدام سرچشمه تو گپ میزنی؟ تو یگان دلیل داری؟ میگم که دلیل تبیار میگم. آل علمای امت مثل همون دلیل هم، مثل همون چراغ هم، چراغ امت هم. و ضمن همه حدیث مبارک جناب پیغمبر از روزگار حضرت عمر فاروق رضی الله عنه صحبت میکند. او اگر یک بیات بیاره قیصر روم برای الزام دادن حضرت عمر رضی الله عنه، یک مرد بسیار شجاعی، گپزنی، بسیار عالم، بسیار کامل، پهلوان، شجاع، از هیچ چیز کم نه این مرد، با تمام فهمیشش مرد، او را میفرستد به نزد حضرت عمر رضی الله عنه. تو میروی و چند سوال او را الزامش میدی. او آدم در وقتی آمد که حضرت عمر بنی خرمای در سایه خرمای وقتی جمع‌آوری خرما بود است، آلی اونجا خواب قیلوله که به سنت جناب پیغمبر پیش از پیشین رسول الله خواب میرفتند، امو خیل او یک نگاه کرد بر او در سایه یک مردی که لباسهای جنده در تن، چند دربه دارد جامعه مبارک حضرت عمر رضی الله عنه. او درش اونجا پرتافتگی، او یک غلامک اونجا. این آدم با خود یک صحبت میکند، با خود یک صحبت دارد، میگوید که این مرد میگه عجب مرده، من او را دیدم دوستش داشتم، با بالای او از او خوف دارم، من از کسی خوف نداشتم، این عادتی من نبود. این چیست؟ من اگر بیشه ها میرفتم شکار شیر و پلنگ میکردم، ترسی نداشتم. بی سلاح این مرد خفته بر زمین، من به 7 اندام لرزان، چیست این؟ حیبتی حق است، این از خلق نیست، حیبتی این مردی صاحب دلق نیست. پیشتر به خود گفته بود که رفته بودم بیشه شیر و پلنگ، از دیدن ایشان مرا نگردید رنگ. به همین معنی میگوید از شهانم حیبت و ترس نبود، حیبت این شخص هوشم در ربود. بی سلاح این مردی خفته بر زمین، من به 7 اندام لرزان، چیست این؟ حالی بالای ایشان مخدوم آیه کریمه ولا تقولوا لمن یقتل فی سبیل الله اموات بل احیاء ولکن لا تشعرون. صدق الله العظیم خواندم، یک کمی صحبت هم کردم، دعا کردم، خیستیم. ضمن یعنی آیه کریمه ابو سعید عبدالخیر یک گپ دارد، غازی که پی شهادت اندر تک و پوست، غافل که شهید عشق فاضل تر از اوست. در روز قیامت این بدان کی ماند، این کشته دشمن است آن کشته دوست. عاشق داند قدر معشوق، ای دوست تو نی از چی دانی؟ گوساله سامیری چی داند قدر ارینی و لنترانی؟ یک چیز به یادم آمد ناملا، حضرت ایشان مولوی استاد یک سر آمدیم درس، گفت همین شب بود داملا خوجه را در خواب دیدم. گفت داملا خوجه را در خواب دیدم، در حلقه اولیاها در خوابش دیدم. گفت اما
امو آدم ما یک زیارت بکنیم. در محبس حضرت مولوی استاد اوراد فتحیه میر سید علی حمدانی را ترجمه ازبکی کرده بود، از ترجمه ترکی. گفت که خیال داشتم که بار هم سر مقبره ایشان برویم و من یک بند از همین اوراد فتحیه او بخوانم اونجا، از همون ترجمه های خودم. آلی او در یک معرکه مصلحت کرد، آلی پیش ناومده بودیم، اوجه دامله ها شنیدن. روزی آمدن من شد اگر بیام همین بابای داملا محمدی و همین به اصطلاح جایی که سیب به پرتای جا نمیابد، همین قدر آدم در سر مقبره میر سید علی حمدانی جمع آمده است. با گسلانیدن ایشان از سر مقبره بزرگوار و پیش حضرت داملا خوجا آمدیم. بابای ملا ابراهیم درک دارد، بودن این کسا بودین، شما بودین. حالی بیاییم اگر بشرده بابای داملا خوجا پیشواز گرفت. چقدر زیبا بودن، لباس های زیبا می پوشید بابا، کرتاهای سفید می پوشید، محاسن سفید زیبا، او را با لباس های زیباش خیلی زیباتر و نور از جبین او پیدا بود. گفت بیا مولوی، گفت ما همی لوای تر یک مچک کنم. گفت تو مردمی ما را از ظلمات برآوردی. گفت مولوی گفت من تر در حلقه اولیاها در خواب دیدم. گفت که من تو را نیز به خواب دیدم، من به زیارتت آمدم تا در زندگی دستات ببوسم. گفت صحبت در آزا بود. گفت امین تا صحبت با ایشان عزیز خوجه علیه رحمت داشتم. گفت او من دید، گفت که مولوی بیا لبا تمچک کنم. گفت با تو مرا گفتی ای گفت. گفت عاشق داند قدر معشوق، ای دوست تو نی از چی دانی؟ گوساله سامیری چی داند قدر ارینی و لمترانی؟ امروز ایشان مختوم ابوباب علیه 80 ساله شده بود است. حالی فرزنده گفتن که 80 ساله شدن. پروردگار سفر آخرت ایشان را نکو کرده باشه و خبرش را ریاضی از روضه های جنت بکنی. و ایشان داملا اینجا بلنگویک را به دستشان میتیم. مهمان ها اینجا زیاد هستند. رئیسی کننده معرکه من باز دامله های دیگر را صحبت بدهند. انشاءالله باز اینجا هستیم، صحبت ها دوام میکنند. و آمدن زیادی آدمان بالای جنازه چنین بزرگوار خدا رحمت کنه ایشان مختوم عبدالوهاب از سعادت ایشان خبر میدیم. مرحمت. سلامت باشین. الله عزوجلال حضرت ایشان مخصوم دائما نگهبان باشند در حفظ حمایه خودش. الحال صحبت نوبتی با یکی از علمای همین منطقه خودمان حضرت داملا عبدالرحیم که البته که سالهای پیش هم خدمت کردگی بودند، الحال که در پایتخت هستند و به حضرت بابای مخدوم و حضرت مولانا حضرت داملا خوجه علیه رحمه شناسایی داشتند، رفت آمد داشتند، به زیارت می آمدند. حتی گمان میکنیم که قدگی خیشتباری هم دارند. الحال صحبت به حضرت داملا می دهیم، چند سخنی میکند و همه ما و شما به گوش دل این سخنها را بشنویم. مرحمت حضرت. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أبي القاسم محمد صلى الله عليه وسلم. واقعا همه علمای بزرگوار صحبت هایی کردن که به همه ما و شما، به خاندان ما و شما گفته حاجی داملا میرزا که خوب چیزهای هدیه و صدقه و بگیم که بردنی های پیدا کردیم.
الله رب العالمین اگر نصیب ممکنه و به گوش دل گوش کنیم و ایره حفظ کنیم. و بابای داملا خوجه و بابای معصوم عبدالوهاب اینها کسانی بودن که پیغمبر صلی الله علیه و سلم میگه بسم الله الرحمن الرحیم اذا مات الانسان انقطع عنه عمله الا من ثلاثه. وقتی که انسان ای دنیا میگذره همه عملهای او بیکار میشود دیگه، یگان چیز با او سپرده نمیتونه، همه به وارثان میمونه، چیز چاره زندگی همه. حاضر حضرت اشاره مقسوم اسماعیل گفت که اینها حیات هستند، درست است یا حیات هستند، لیکن حیات دنیا از حیات برزخ یا از حیات قیامت فرق میکند. یعنی چی؟ دیگه در اوج زنگ رفتن نمیتونه در قبرستان حیات است، برای که او بنده مقرب درگاه پروردگار است، خوردن نمیتواند، بچه‌اش دیگر زن نمیتواند، دیگر نمیفهمد، همه اینها در او پیدا میشود، لیکن او در نزد پروردگار حیات است. همه کنده میشود، دیگه هیچی نمیمونه، فقط سه چیز میمونه. سه چیز میمونه، ای بابای داملا خوجه، ای بابای معصوم عبدالوهاب، این سه چیز ماندن. یعنی چی است؟ انا میگه که صدقه جاریه، یک صدقه جاریه باغ کرده، آورده، یا اینکه مثلا مسجد کرده، مکتب کرده، مدرسه کرده، یگون باغ کرده، یگون آورده. دویم چیز که او علم ینتفع به، یا علمی داشته باشه که مردم از علم تو استفاده کرده باشند. و از علم بابای داملا خوجه و از علم معصوم عبدالوهاب بسیار مردم فایده کردن و همین صحبت‌هایی که داملا داشتن همون فیض و منفعت مردم اگل زدن. و سوم چیزی که برای انسان فایده داره او ولد صالح یدعو له، یا فرزند صالحی که در حق او دعا میکند. من به شما میگویم که این ما داملا خان مراد بابای معصوم ابراهیم فرزند داشت، همه فرزند همی درگاه بودن و همینها فرزند همو حساب میشوند و فرزندای خچه با حساب نمیکنیم که یگان تایید از جاده شریعت دور نیست. برای همین ما در مسئله همه چیزها گپ زدیم. مسئله دوستان خدا همین طور است. میگه که عقیده اهل سنت و جماعت که اگر انسان در دنیا چی کاری خیر شر بکنه، خالقش پروردگاره و کاسبش بنده، او کاری خیر شر، این عقیده اهل سنت و جماعت است. لیکن دو چیزه هم پروردگار خودش خلق میکنه، هم کسب خودش میکنه. چقدر که داملا محمد الله گفتن که او اولیا در راه میرفت و یک زدنش، واقعا این چیز درست است که دو چیزی است که هم خالقش پروردگاره هم کاسبش، یعنی معجزه پیغمبر، کرامات اولیا. این اولیا خودش بخواه کرامات نشان بتون، نشان دادن نمیتونه. این از درگاه پروردگار چی میشود؟ یعنی چی میگن به زبان حاضره، رولی ماشین در دستی کسی باشه همو را چی میکنه؟ ماشین همو میبره. رولی بزرگ ها در دست پروردگاره، کرامات هم معجزه را هم خالقش هم کاسبش پروردگاره. کدام انسان بگه ما کرامات نشان میتم نمیتونه نشان داده، یا معجزه بگه پیغمبر نشان میتم نمیتونه نشان داده. چنانچه رسول خدا صلی الله علیه و سلم میگه که یک روز منافق ها به درجه رساندن در اهل عالم که زمین و آسمان به ما تنگ شد، خواست معجزه بیارم نتونستم آورده. کدام حالت؟ عبدالله ابن ابی سردار منافق ها جناب رسول الله را در آیلش در خاندان حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه خدشه رساندن، عیب رساندن، گفتن